سلام، خوش آمدید به کانال چرخ و لبخند. دوستای عزیز، امیدوار هستیم که جور و صحتمند باشین در هر کجایی که هستین و ما را همراه هستین. دوستا صحتمندی سلامتیتان آرزو دارم. دوستا همینطور که میبینین من برای شما یک زندگی واقعی را به نمایش میمانم. اینمی زندگی واقعی است. ما را همراهی کنین، لطف کنین که ما تشویق بکنیم که ما بتونیم انگیزه پیدا کنیم و ما بتونیم تشویق شویم. سعی، کوشش، تلاش از ماست، حمایت، تشویق از شماست. دوستای خوب من، اگر میخواین که ما یک ویدیوهای مختلف داشته باشیم، یک حرکات های مختلف داشته باشیم، پس به حمایت های شما ضرورت داریم. بیننده‌های عزیز، یک داستان واقعی است، یک داستانی است که شما کاملا واقعی می‌بینید و شما هستین که ما را تغییر میدید. شما هستین که ما را از این خانه های خراب و از این خانه های پر از گل به یک جای بالا میرسانید. پس همراه ما باشید و ویدیوهای ما را دنبال بکنین. با تشویق شما، با حمایت شما ما میتونیم که در جاهای مختلف، در مکانهای مختلف ویدیو بگیریم و شما هم کلام شویم و بتونیم تشویق شویم. هر تشویق شما، هر سابسکرایب، هر لایک، هر کامنت شما برای ما یک انگیزه است. برای ما بسیار یک انگیزه. دیگه اینمی یک زندگی واقعی است. یک حرکتی کوچیک امروز من امروز صرفا میتونم که از تخت خود پایین شدن نمیتونم، مقصد سری قالب بالا میشم. مثل همین حرکتی که من میتونم و کم کم آیسته با تشویق شما، با حمایت شما و میتونم که بهبود یابم و این را برای شما یک احساس، یک چی بگم، یک چیز بهتری بدم، یک نفس تازه برای ما میتونم. هر وقتی که من ویدیو را میبینم، ویدیو خود میبینم که لایک خورده و کامنت خورده، من خیلی خوشحال میشم، تشویق میشم و یک ایده پیدا میکنم برای خود که کوشش میکنم چی یک ایده پیدا بکنم و چی یک حرفی بزنم که مورد پسند شما باشه و چی یک ایده پیدا کنم که برای شما خوب باشه و هم برای من خوب باشه و میخوام تمام صحنه‌های زندگی خود با شما شریک بسازم. پس با ما باشید، همراه ما باشید. یک سوال امین از تجار گرفته تا یک ژورنالیست و اشخاصی که خیلی بزرگ است، اینا چگونه به شهرت میرسه و میخوایم جواب سوال شما بکنید، کامنت ها بنویسین و یا یکی همراه ما باشید. در ویدیوی بعدی میخوایم براتون بگم چگونه به شهرت میرسه، چگونه به یک شخص بزرگ تبدیل میشه. تا ویدیوی بعدی شما را به خدای پاک و لایزال میسپارم. اگر ویدیو قابل تایید شما بود، دوستای عزیز ما را از حمایت های تان محروم نکنین. ما را حمایت بکنین، به حمایت های شما ضرورت داریم. ما این کانال را تازه ساختیم و این کانال صرف برای ازی است که من دیگه کاری در بیرون انجام دادن نمیکنم و این یک زندگی واقعی است. زندگی من از همینجا شروع میشه و رسیدن به موفقیت من تعلق به شما دارم. براتان آرزوی صحتمندی میکنم. اوقات خوش. خدایا رو نگهدارتان.